امروز در سالگرد مهسا دختر ایران در کنار هم‌میهنانم هستم تا یاد مهسا امینی و همه جاویدنامان انقلاب ملی را گرامی بداریم. سالگرد مهسا امینی سالگرد تمام جوانانی است که در راه رهایی ایران یا جان باختند یا زخمی شدند یا زندانی هستند. لیست این جوانان طولانی است: مجید رضا رهنورد، حدیث نجفی، کیان پیرفلک، نیکا شاکرمی، محمد حسینی و صدها نام دیگر. در مقابل شجاعت جوانان کف خیابان‌های ایران باید سر فرو آورد. این آتش زیر خاکستر تا به امروز و تا همیشه برای رسیدن به هدف روشن است. هدف گذر از جمهوری اسلامی و براندازی رژیم اهریمنی است. طبق معمول با سیاست سرکوب، گروگانگیری، کشتار و شکنجه، فشار روحی بر خانواده‌های زندانیان، فشار اقتصادی عمومی، رژیم توانست 1 سال دیگر را به سر گذراند. اما شجاعت مردم روز به روز بیشتر شده است. قدرت و اراده ملت ایران سطح سیاه این رژیم را خواهد شکست. من میخواهم به دنیا و جمهوری اسلامی بگویم که این انقلاب ملی ادامه دارد و ما ادامه داریم و تا ایرانمان را از جمهوری اسلامی رها نکنیم آرام نخواهیم نشست. به امید اینکه هر چه زودتر صفحه جدید سرنوشت ایرانیان به همت و دستان خودشان در کنار شعار زن، زندگی، آزادی و مرد، میهن، آبادی و با پشتیبانی تک تک ما به نتیجه برسد. با آرزوی ایرانی پیروز، پاینده و پایدار.